هدف من از اینا این بود که توی این ویدئویی که توضیح دادیم این بود که یه ذره نگرش درسته یه کسی که قرار خودش اسپیکولیت بکنه، سوداگری بکنه، معامله بکنه رو ببینیم با یه کسی که صرفاً چارت میذاره جلوش تحلیل میکنه. یه چیزی هم میگه شانسی 50-50 درست در میاد. حالا من میتونم الکی بگم یه بالا هم میزنه میره پایین، اما این میشه نقاشی. چون باز اینجا با این مقیاس دید دارم میبینم، این نمودار چیزی جز این مقیاس دید به من نمیگه، پس من اینقدرشو میتونم ببینم. من یه اصطلاح دارم میگم این در یک هندل تخلیه شده. یه دونه سخن روز فکر میکنم سالها پیش گذاشته بودم تو کانال تلگرام که میلر میخواست تریدر استخدام کنه. معیارش رو میدونید چی گذاشته بود؟ تریدری که بیشتر گفته نمیدونم و اون انتخاب میکرد. یه توضیح به نظرم خوب بود که میدادیم و یه صحبتی میکردیم. حالا اصطلاحاً این که اگه من بودم این نمودارها رو چه شکلی میکشیدم، اما هدفم بیشتر اینه که یه توضیحی روش بدیم. به نظرم یک دید خوبی بهتون میده، نه بحث تحلیل، اصلا سیستم، خیلی چیزهای دیگه. اولین چیز تصویر شماره 1. من چیزی که بخوام رو این بکشم، من میگم این فقط یه پایین قراره بزنه، بقیه‌شو نمیدونم. خب و نمیخوام من بکشم، چون با این مقیاس دید اینجا چیزی که دارم میبینم به نظرم تا اینجاشو میتونم بفهمم. حالا من میتونم الکی بگم یه بالا هم میزنه میره پایین، اما این میشه نقاشی. درسته؟ با این مقیاس دید اینو میبینم. این اتفاق بیفته بعد حالا ببینم بعدش چی میشه. پس من اینجا اگه قرار باشه که بخوام معامله ای رو این تحلیل انجام بدم، فقط میگم الان میدونم این یه پایین میخواد بزنه، یه اصلاح. هم میتونه اصلاح بده بره بالا، هم میتونه بده بیاد پایین، هرچند که احتمالش بیشتره بیاد پایین، اما میگم نمیدونم. درسته؟ این از خب اینجا تصویر شماره 2. این که اینجا در جایی بوده و اینا برای من مهم نیست. من باز میام مقیاسی رو کوچیک میکنم. این آخر اینو اگه ببینم، چیزی که به نظر من میتونه پرواضح تر باشه، اگه من یه ذره مقیاس دید و بزرگ ببینم، این باید وایسم این داستان این بالا و پایینش معلوم بشه و از دو طرف این الان میتونه حرکت بکنه. به نظر من اگه بخوام ریز ببینم، به نظر من این باید یه دونه پایین تا اینجا بزنه، بقیه‌شو نمیدونم. چون شاید مدل پایین اومدن این طوری بشه که بگم با این اصطلاحاً بشه ضعف یا هر چیز دیگه ای، بعد بره بالا، یا اینکه نه این بزنه و شارپ‌تر بیاد پایین. پس من باز اگه اینجا بخوام چیزی رو معامله بکنم، این خیلی مهمه ها که توهم نزنیم. یه چارت می‌بینیم بگیم خب اینجوری میشه، اینجوری دیدی نقاشی میکشن تا اینجا میره، بعد تا اینجا اسلام کنه، بعد تا اینجا میره بالا. یعنی خیلی شیک. مثلا الان این نزدکه، شما بزرگترین بازار مالی دنیا رو با 4 تا خط انگار کشیدی و پیش بینی کردی. خب اینجوری نیستش که واقعا، که این یه ساختار کاتالیکیه. این باید اتفاق بیفته ببینیم چگونه بوده که ما بعدیشو تشخیص بدیم. تو این تصویر باز نکته‌ای که وجود داره، من فکر میکنم که این میتونه یه بالا بزنه، بعدشو نمیدونه. چون باز اینجا با این مقیاس دید دارم میبینم، این نمودار چیزی جز این مقیاس دید به من نمیگه، پس من اینقدرشو میتونم ببینم. البته که طوری تریگر میذارم که این موقعیت خاص اگرم بره بالا به احتمال زیاد با من اصلا فعال نمیشه. دوباره یه بحث مهمیه، این بحث ربطی به تحلیل نداره. بحث این که یه فلسفه‌ای برای ورود خروج هم داشته باشم که اگه اون تحلیل درست بود در منطقی ترین جا وارد شم، نه الزاما بهترین قیمت، منطقی ترین جا وارد شم، و اگه تحلیلم درست نبود اصلا فعال نشه، که این موضوع کتاب دوممه و حالا صحبتایی که کردیم. این به نظر من یه بالا باید بزنه، بقیه‌شو نمیدونم، و طوری هم روش به اصطلاح تریگر میذارم و نقطه ورودم رو ست میکنم که این اصلا اگه بیاد پایین منو فعال نمیکنه. خب اینجا به نظر من با این ساختاری که دارم میبینم، بازار داره مقیاس دید بزرگتری به من میده. من اینجا اینو میتونم بگم که این به احتمال زیاد تا اینجا میاد بالا، بعدشو نمیدونم. یعنی من حتی الان نمیتونم بگم الزاما این سقف رو میزنه یا نه، ولی میدونم تا هولوش اینجاها میاد بالا به خاطر این ساختاری که ایجاد کرده. یعنی من اگه اینو بودم اینو صعودی میکشیدم، ولی اینکه الزاما بگم تا بالا میره یا نه رو نمیدونم و میتونستم این بایشم واقعا تا اینجا میشد گرفت. البته شما حالا الان من دقیقا نمیبینم، ولی همزمان تصویر درستش هم دارید شما میبینید. اینم از این. خب این نموداره داریم. من اینجا فکر میکنم حالا یه ذره بخوام ایناش هم توضیح بدم، این بحث دیدن این خیلی شهودیه. یعنی یه کسی باید انقدر چارت ببینه که بتونه این رو متوجه بشه. نه بحث الگوه، نه بحث سیستمه، نه بحث اندیکاتوره، هیچی نیستش.
من اینجا فکر میکنم اولا من حدس میزنم، چون حالا درسته که تصاویر رو خودم درست کردم ولی خب یادم نیست، ولی الان با این شکل کندلا معلومه که اینجا سشنش باز شده و من فکر میکنم با این شوک سعودی که داده، این شیب زدن سقف آخر به این شکل، من فکر میکنم اینو میتونم کلش رو یه ایمپالس بگیرم، این شاید اینجا یه بازی بکنه و بعد به نظرم بره بالا و اینو دوباره میتونم با یه تریگر یه ذره بزرگتر سوینگی شاید بایشو بگیرم و تقریبا هم میتونم بگم اگه بخوام بگم این بره بالا تا هلوش همینجاست، بیشترشون نمیتونم در موردش نظر بدم. اگرم قرار باشه بگیرم واقعا همینجا میبندم، چون این اصلا اینجا به بعد ارزندگی برای من نداره. یعنی چی؟ یعنی من میشینم به این فکر میکنم که اگه 20 تا معامله قرار باشه بگیرم مثل این، من تیپیمو اینجا بذارم ماحصل مثبت‌تری دارم تا اینکه حالا مثلا یه جا دو جا بیشتر بره من جوگیرشم دنبال اون تیپی بزرگتره باشم. جامعیت مهمه. یه فیلمی داریم مشکل اصلی افراد در بازار مالی و ترید چیه، اونو یه بار ببینید، دقیقاً اینو توضیح دادم. اینم از این تصویر شماره 5 بود. خب تصویر شماره 6 یه ذره شبیه همونه، منتها با یه مقیاس دید دیگه. من فکر میکنم این میتونه یه ذره دیگه بیاد اینجا بالا، درسته؟ اما بابت این بالا اومدنش من روش پوزیشنی نمیگیرم. این چیزی که دارم میگم صرف تحلیله. من بابت این بالا رفتن بای روی نمیگیرم، چون ناحیه اکسترمومی نداره. یه دونه محتوا توی کانال تلگرام دارم که فلسفه نقاط ورود و خروج، توی اینستاگرام هست، یه زمین اسکیت یو شکلم روش گذاشتیم که نقاط ورود ما باید نقاط اکسترمومی باشه، نقاط بحرانی باشه، کریتیکال پوینت باشه، که من اینو اینجا الان نمیبینم. این حالا بعدش بره بالا به نظرم میتونم بیاد پایین، ولی راستیتش الان من هیچی در مورد نمیتونم بگم. یعنی بالا رفتنش ببینم چطور، شاید سل بگیرم، خود بالا رفتنم هم نمیگیرم، مثلا به نظر من ارزندگی برای معامله نداره. کلیتش هم که خب معلومه دیگه، با شیب بیشتری زده و یا موجی من اینجا دارم میبینم یه اصلاحی بکنه بره دیگه. اینم باز من احساس میکنم بازار اینجاها وا شده، یا این که از این روزایی بوده که اینجا یه خبر ریز داشتیم، چون نزدکه این انگار ساعت 5 یه خبر ریزی بوده، یه ذره انگار کندلا بزرگتر شده ولی پاپ خاصی نکرده، ولی انگار اینجا اصل کاری شروع شده. به نظر من نزولی میخوره، یعنی این فکر میکنم باید بیاد پایین، چون اینجا یک ضعفی رو دارم میبینم اما دوستش ندارم. این یه جوریه، این نسبت به مقیاس دیدی که داره به ما میده و مقیاس دید خود ضعفی که داده، من فکر میکنم اذیت کن میشه. به احتمال زیاد اینو من باید سوینگی بگیرم و باید منتظر این باشم که خیلی بیاد پایین. میتونم سلشو بگیرم، سوینگ ریز و کوچیکی به من بده میتونم سلشو بگیرم، در غیر این صورت زیاد اینو من دوستش ندارم، چون احساس میکنم مقیاس معامله من بزرگتر از مقیاس گام بازار اینجا. این نگرفتنا از گرفتنا مهمتره. یعنی تو سیستممون سر این که چی رو نگیریم خیلی مهمتر از اینه که چی رو دارید میگیرید. یه همچین چیزی. تصویر شماره 7 اینجا هم بعید نیست که اینجا یه پاپاپی بوده باشه، چون یه ذره بزرگ شده ریز شده اینجا، ولی مهم نیست. سشنه اینجا شروع شده، میتونم کل اینو من نادیده بگیرم. این چیزیه که من فکر میکنم یه اصلاح به بالا شاید بده و بره پایین، اما اینو من اصلاحشو میگیرم. معتقد نیستم کلن میره بالاها، نه یه اصلاحه، ولی این اصلاح رو میگیرم، شاید پایین اومدنش هم بگیرم چون ترتمیز شد، یعنی تو اون مقیاسی که میخوام هست و مهمتر از همه این تو این جایی که میخوام هست. اگه نموداری که به من میدادن با فرض اینکه این چارت لایو تا اینجا اومده بود بالا، دیگه من با ایشو نمیگرفتم، چون باز نقطه اکسترموم من این پایین بود. درسته؟ کوتاه بگم خلاصه یه چیزی که خیلی مهمه، روی دیپازیتی که در حسابتون هست بدون کار اضافه میتونید سود روز شمار بگیرید. تشریف ببرید تو کابین معاملاتیتون، لینک های سایت در کپشن هست، توضیحاتشو ببینید و یقینا ازش استفاده کنید. تصویر شماره 8 من یه اصطلاح دارم میگم این در یک کندل تخلیه شده.
یعنی انگار انرژی که تو کل اون سشن باید راه میرفته انگار اینجا تموم شد. اینجا دقیقاً باگیه که همه فکر میکنن این رفت بالا، همه اندیکاتورها کراس بای میدن، همه الگوها صعودی میشن، در صورتی که به نظر من این تهشه. این الان این نمودار به نظر من یه بالا میزنه، اما من این بایشو کلا نمیگیرم، یه ارزنده نیست، سلش هم نمیگیرم. این بای بخواد بده مقداری که حرکت میکنه ارزنده نیست، سلش هم اگه بگیرم داستانهای خاصی داره، باید بره این نوک یه کندل کوچیک بده فلان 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 شاید سلشو بگیرم، ولی اتفاقا من بای اینو نمیگیرم. احتمالاً داره بره بالا، خودم الان سعودی کشیدم اما بایشو نمیگیرم، نمیارزه، ارزندگی نداره و در مجموع 200 تا معامله مقداری که میره بالا با توجه به ریسک ریواردی که میده نمیارزه. نمیارزه. این تصویر آخرمون، تصویر شماره 9. چیزی که اینجا برای من واضحه، 2 تا مقیاس دید میتونم ببینم. اگه اینو ببینم این باید یه اصلاح بده بره بالا، اما این مدل پایین اومدن منو به یه شکی هم میندازه تو همین 2 تا کندل. این انگار شروع یک نزول هم هست، چون یادتون باشه همیشه وقتی یه روندی قبل از اینکه برگرده و یه روند بزرگی رو شکل بده اولش یه اصلاح بوده، یه اصلاح کوچیک بوده. یه همچین ساختاری من میام یه کار میکنم. اگه این بالاتر بودم سلشو میگیرم ببینم چی میشه. اگه بخوام بایشو بگیرم با یه تمهیداتی و یه ورودی که یه ذره فضا به بازار بدم که اگه رفت پایین منو فعال نکنه. اما چیزی که فعلا برای من پرواضحه اینه که این باید بیاد پایین و به نظرم بعد که برسه اینجا من باید در مورد آیندهش نظر بدم. من نمیدونم بعدش چی میشه و این سلشو اگه بالاتر بودم میگرفتم، الان ولی هیچ کاری نمیکنم، باید وایسم ببینم چی میشه. هدف من از اینا این بود که تو این ویدئویی که توضیح دادیم این بود که یه ذره نگرش درسته یه کسی که قرار خودش اسپیکولیت بکنه، سوداگری بکنه، معامله بکنه رو ببینیم با یه کسی که صرفاً چارت میذاره جلوش تحلیل میکنه. یه چیزی هم میگه شانسی 50-50 درست در میاد، چون یادتون باشه شما وقتی تحلیل میکنی شاید 50-50 درست در بیاد، ولی وقتی معامله میکنی یه حالت سومی چون به وجود میاد که در کتاب مدیریت سرمایه گفتم و جای دیگه، وین ریت شما 50-50 نیست. و سر این که چی رو بفهمم چی رو بگم آقا من نمیدونم، این پوینته. یه دونه سخن روز فکر میکنم سالها پیش گذاشته بودم تو کانال تلگرام که میلر میخواست تریدر استخدام کنه، معیارش رو میدونید چی گذاشته بود؟ تریدری که بیشتر گفته نمیدونم و اون انتخاب میکرد، یعنی اون تریدر رو انتخاب میکرد. هدفم از این بود، حالا باز فیدبک بدید صحبت بکنیم که ببینیم چگونه لازمه که بیشتر توضیح بدیم یا به شکل دیگه ای بازش بکنیم. ممنون که وقت گذاشتین. کانال تلگراممون رو حتما دنبال بکنید، محتوامون اونجا متفاوته و اشتراک گذاری و لایک یادتون نره. خب تیم تریدمون هم تموم شد. این 10 قسمت ضبطمون به پایان رسید. الان که ما داریم ضبط میکنیم تازه فینال فصل اولمون پخش شده. خب ویوهای خوبی داشتیم، تو بعضی از فیلمامون توی یوتیوب ویوهای خوبی خوردیم، تو بعضی از فیلمامون در اینستاگرام و حالا به تبعش به شکل‌های دیگه. اما راستیتش اینه فکر میکنم آن چیزی که در شأن کیفیت و کاری که کردیم و زحماتی که خودم هیچ بقیه کشیدن از اسپانسر تا تمام عواملمون و حتی شرکت کننده هامون، فکر میکنم که این ویدیوها ویوش بیشتر از این باید می بود. البته که شمایی که دارید نگاه میکنید طبیعتا مخاطب حرف من نیستید و شما لطف داشتید، ممنون از حمایتتون. اما هنوزم دیر نشده، اشتراک گذاری بکنید، به بقیه معرفی بکنید. میدونم که واقعا در فضای مجازی همه چیز دروغ شده، یعنی ساده ترین چیزا رو هم خودم میبینم باور نمیکنم، اما خب متاسفانه اینجا ایرانه. خیلی ها وقتی می آمدن اینجا و کار ما رو میدیدن میگفتن این نباید تو یوتیوب پخشه، این باید تو فیلمو پخشه، این باید تو نماوا پخشه، باید تو شبکه نسیم شاید پخش بشه. اما متاسفانه خب میدونید داستان به چه شکله، دردسرای خودشو داره. لابلای این همه دروغ مجبور شدیم که پیش چشمان شما ظاهر بشیم، اما ما واقعی بودیم. ممنون که نگاه کردید. تیم ترید به نظر خودم از ابعاد مختلف، ما تو هر فصل اومدیم بعد مختلفی از کار رو به ورطه آزمایش کشیدیم. شاید امیدوارم توجه کرده باشید، امیدوارم عمیق شده باشید. ممنون. تا حالا بریم جلوتر که ببینیم دوباره قراره چی کار بکنیم. خداحافظ.
تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برنده شیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه